این هفته خبر تو خبر داره براتون از مقام عظمایی که به دست و پا افتاده تا یه جوری نمایش انتخاباتش رو پر رونق کنه و با نشون دادن گله های بسیجی برای خودش در برابر خطرات و تهدیدات مسئولیت ایجاد کنه. اون چیزی که هیبت این ملت را حفظ می کند، قدرت معنوی او رو به رخ دشمنان می کشونه و اونها را از تعرض منع میکنه و میترسانه، حضور مردمی است که یکی از مظاهرش همین انتخابات است. هرچی پای صندوقهای رأی شلوغتر باشد، گسترش شرکت مردم بیشتر باشد، اعتبار کشور بالا خواهد رفت، مسئولیت کشور بیشتر خواهد شد. البته نشون دادن یه مش ساندیسی در نمایش‌های حکومتی چیز جدیدی نیست. مسئولیتی که از این راه نصیب خامنه‌ای میشه به اندازه حفاظتیه که با قوقولی این خروس نصیب این مرغ‌ها میشه. اونم خروسی که وسط کار هنگ میکنه. خامنه‌ای در حالی دم از مسئولیت میزنه که یک غده سرطانی هم بیخ مغزش هست که میخواد اون رو هم این وسط شیمی درمانی کنه. به همین خاطر علاوه بر تصویب طرح سوال از عنتری در مجلس، سایر گماشته هاش رو هم فرستاد تا پنبه بابا رو بزنن. ولی رقابتی که بین دو دستگاه خدمتگزار بخواد سبب بشه که فرصت سوزی بشه از کشور، خب این منفی. پس من میگم مهمترین دشمن ما خودمون هستیم. بدون اینکه بخوایم دشمن بیرونی رو ساده فرض کنیم، کار دشمن بیرونی اگه هنرمندان کارشو انجام بده اینه که ماها رو خودمون رو به جون هم دیگه بندازه. کسایی که کار عوضی دارن انجام میدن اما خیال میکنن خیلی کارشون خوبه. خب بابا وقتی مثلا توی مملکت یه قانونی تصویب میشه، قانون باید اجرا بشه. حالا شما قانون رو لگدکوب بکنید بعد بگی خوب دور زدم قانونو، خیال میکنی که خیلی هنرمندی به خرج دادی ولی کار تباه بوده. خیلی خودش خیال میکنه که این کاری که من دارم میکنم این در جهت تعالیه و در جهت پیشرفته. وقتی میری کاوش میکنی درونشو ببینی نه، این دلش میخواد که اسم خودش بالاتر از اسمای دیگه قرار بگیره. تهش اونه. ناظران آگاه پیش بینی میکنن که بعد از این ضربه خامنه‌ای باید منتظر واکنش محمودینا هم بود و احتمالاً بوکس عنتر و عظما طی هفته‌های آینده به جاهای خطرناکی هم برسه. از اونجایی که هر هفته حلقه تحریمات دور نظام سیدعلی تنگتر میشه، عده‌ای از بسیجیان ولایت مدار در یک حرکت خودجوش یک راهکار دشمنسوز رو مطرح کردن. در این تظاهرات میلیونی بسیجیان گفتن حالا که اروپا ما رو تحریم کرده، ما هم اونها رو تحریم کنیم. ما اعتراض کردیم. این جستای دوربین خور سیدعلی مثل کسیه که کله پا شده اما میخواد با سینه خیز رفتن خودشو از تک و تا نیندازه. Ceux qui sont contre, those against. وتوی قطعنامه محکومیت سوریه توسط چین و روسیه که تنفر جهانی رو برانگیخت مورد حمایت خامنه‌ای قرار گرفت، چون خوب میدونه که بعد از بشار اسد دیگه نوبت خودشه. وزیر امور خارجه اقدام اخیر روسیه و چین را در خصوص سوریه
نوعی مقابله با هیمنه قدرت‌های سلطه طلب در سازمان‌های بین‌المللی از جمله شورای امنیت خواند. شورای امنیت سازمان ملل داشت به طرفی میرفت که اصلا تعیین کننده رؤسای کشورها باشه، یعنی بگن سوریه فلان کس بره، فلان مثلا در کشور دیگه فلان کس بیاد و این در حوزه اختیارات شورای امنیت سازمان ملل نیست که در مسائل سیاسی داخلی کشورها بخواد دخالت بکنه. ماجرای سقوط بشار اسد ممکنه بالا و پایینی داشته باشه، اما النهایه همه میدونن که حرکت تاریخ به سمت کله پا شدن دیکتاتوراست. این روزا که نظام سیدعلی تو دهه زجر به سر میبره، تا دلتون بخواد آخوند با عمامه و بی عمامه به تلویزیون میاره تا از سوابق مبارزاتیشون علیه شاه بگن. من نه زندان رفتم، نه شکنجه شدم، نه تبعید هستم. طلبه‌ای بودم و حالام طلبه هستم و کتکاش دیگران خورد، خواستم ما به پلواش رسیدیم. خلاص. اینو نمیگفتی هم شکمت داد میزد که فقط پلوهاش به تو رسیده. این یکی رو هم به اسم عضو شورای انقلاب آوردن که خاطره بگه، ولی تو زرد از آب در میاد. حالا خواهم پرسید که آقای دکتر حداد عادل اصلا با شهید مطهری چجوری آشنا میشن و عضو شورای انقلاب میشن آقای دکتر حداد عادل تو همون جوانی توی نه من عضو شورای انقلاب نبودم. عضو شوراهای مشورتی شورای انقلاب اینا هیچ وقت نبودین؟ با آقای مطهری در ارتباط بودیم. پس به حسب همین مراوده. بله ما در حاشیه بودیم دیگه. خب جوان بودیم، حد خودمون رو میدونستیم. تازه اینا که سهله، امام دجالشون هم تو سابقهش چیزی جز مفخوری و موج سواری نبود. به همین خاطر هم وقتی به ایران رسید هیچ احساسی نداشت. شما بگید چه احساسی می‌کنید از برگشت به ایران؟ البته بعد از گذشت 33 سال از این صحنه بیریخت، هنوز که هنوز مهره‌های نظام به اشکال مختلف دنبال ماسمالی کردن این فضاحتن. امام زندگی معنوی داشت اما زندگی با نشاطی داشتن. امام وقتی میاد وارد ایران میخواد بشه، تو هواپیما میگه، میپرسن احساستون چیه، میگه هیچی. یعنی یه نشاط درونی داره. این جنگولک بازی‌های دنیایی و نمیدونم خلاص احساسات زودگذر اونو فریب نمیده. همه مردم بگن زنده باد، همه مردم بگن مرده باد. او چون با کس دیگری داره معامله میکنه، در درون یه نشاطی داره. حالا که این از پسش برنیامد، حاج آقا عسکر قلمبه اومده تا با جعل تاریخ و استناد به فیلم‌های نامرئی این صحنه رو راست و ریز کنه. پس اونجا مصاحبه هایی صورت میگیره. ما یه تصویر داریم فقط که نزدیک تهرانن. دکتر طباطبایی میپرسن که ترجمه میکنن که چه حسی دارین، ایشون میگن هیچی، ولی بیش از این هم گفتگو صورت گرفته. نه. همونجا خبرنگارا که اومدن، یه خبرنگار امریکایی این سوالو کرد که چه حسی دارین حالا که دارین میرین تهران؟ شما به عنوان قدرتمندترین انسان دارید وارد ایران میشید، از این ورود قدرتمندانتون چه احساسی دارید؟ این سوال اینه. این سوال. خب امام فرمودن هیچ. 2 مرتبه خبرنگار تصور کرد که حرفش رو برای امام درست ترجمه نکرد. بعد گفت که در تاریخ ایران شما قدرتمندترین انسانی هستید که دارید به ایران وارد میشید. از این ورود قدرتمندانتون چه احساسی دارید؟ امام فرمودن هیچ. آهسته فرمودن الا ان اقیم حقا و ابتلا باطل. اینو شما شنیدید؟ تصاویر پس ما نداریم اینو. بله. ولی پس فیلم برداری شده، یعنی چند تا دوربین بودن فیلم گرفتن. شما یادتونه؟ بله. باید ببینیم اون تصاویر پس کجا؟ بله. این تصاویر حکایت از این داشت که این خبرنگار خارجی بودن آقای اسداولادی. این امریکایی بود. این که سوال کرد اون دوربینا و اینا چی؟ اونا دوربینا هم همینطور تصورتون اینه که خارجی‌ها بودن؟ خب یه بار دیگه همون تصویر مفتضح رو ببینید و خودتون قضاوت کنید. Would you be so kind as to tell us how you feel about being back in Iran? ممکنه محبت بفرمایید شما بگید چه احساسی می‌کنید از برگشت به ایران؟
در مشنگستان این هفته به یه آخوند برخوردیم که اونور فمینیست فرود اومده و به توانایی‌های جدیدی در مردان پی برده که تا به حال در هیچ آخوندی مشاهده نشده. که آقایون حتما خواهش میکنم دقت کنن. یکی هم کمک به منزل، کمک به خانم در منزل هست. ببینید الان این کوچولو درسته خیلی کوچولوه ولی خیلی مؤونه داره، خیلی مشکلات داره. وقت واقعا مادر رو بسیار زیاد میگیره. به ویژه عرض کردم بچه پرنیاز هم باشه که گاهی اصلا به مرحله جنون هم مادر رو میرسونه. اینقدر مشکلات داره. خب اینجا مرد باید در جهات دیگه کمک کنه. خود رسیدگی وارسی از کودک نوزاد شاید در توان مرد نباشه. این یک واقعیتیه. ولی الان میتونن آقا کارهای دیگه‌ای بکنن، ظرفی بشورن، اتاق جارو بزنن، منظم کنن، مرتب کنن. فرزند دیگه‌ای دارن بزرگتر، اون نیازهایی داره، بازی میخواد، مهد کودک میخواد، آماده شدن میخواد، کمک بکنن. اینا خیلی اثرگذاره در این که این زمانه کمتر بشه. و اما فسیل مشنگ یعنی جنتی لعنتی که هنوز با افکار عصر مفرق زندگی میکنه هم در تریبون نماز جمعه یکی از خاطراتش از دوران فرعون رو تعریف کرد که سوژه جوک بسیاری از هموطنانمون شد. و بعدم یه مقایسه بکنن بین این ایران و کشورهای دیگر اسلامی. مصر از کشورهای بزرگ اسلامی بود، الازهر 1000 ساله داره. به چه روزگار سختی دچار بوده این فرعون بدبخت، چه بلایی به سر مردم آورده بود. این مردم زنده، این مردم بیدار، این مردم انقلابی خفه شده بودن، جلوشون گرفته بود، نفسشون در نمیومد. من رفتم چند سفر میدم از نزدیک چه خبره. در حالی که گرونی و تورم جون مردم رو به لبشون رسونده، تیویریش خامنه‌ای برای مردم نسخه های شادکامی میپیچه و روش‌های خیلی موثری رو برای شاد شدن مردم توصیه میکنه. ظاهرا هفته پیش در مورد کمالگرایی شما آقای دکتر صحبت کردید. تیتر کارمون خانواده و شادکامی بود که این هفته هم ادامهش صحبت خواهیم کرد. 2-3 تا نکته دیگه هم گفتن. یکی اینکه آدم اهداف کوتاه مدت تعریف بکنه، آب بنوشه یا دوش 4 دقیقه بگیره، این تو شادی کمک میکنه و رنگ استفاده. دوش 4 دقیقه. بله دوش 4 دقیقه تایم بگیرید. بله نه تایم نمیخواد، حالا اون 4 دقیقه برید کار دیگه اذیت میشیم. یا رنگ رو صحبت کردم، مثلا گفتن رنگ قرمز فوق العاده رنگ خوبیه، منتها برای ماشینامون نمیذاریم، میترسیم چشم بخوریم. آره. البته برای مردمی که دستشون تو کاره این حرفا مثل بنزین ریختن روی آتیش میمونه. به یه نمونهش توجه کنید. کجا بود؟ اینجا بود. حالا بذارید من تونتون میخونم. آره. از جناب آقای دکتر بپرسید یک کارگر با 4 تا بچه و 500,000 تومان غیر از زنده موندن به چی فکر میکنه؟ کمالگرایی. من خیلی معذرت میخوام که از طرف ایشون کیلویی چنده. این حرفا برای آدمای بی‌نیاز اقتصادیه. حتی خود بدمینتون هم پول میخواد. عرض کنم خدمت شما که دکتر گفتن که یه مادر و فرزند، یه پدر و فرزند میتونن یه بدمینتون داشته باشن، برن با هم بازی کنن، رفیق باشن. این علت این که حالا تو این پیامک اومده میخوام یادآوری کنم برای خودم و مخاطبین محترم. در انتها باز میریم سوار ماشین یه راننده تاکسی هنرمند میشیم که این بار یه آلبوم هندی و ترکی رو میکنه. اگر خودم مرا جانی نگاه امر گهی نگر خودم مرا ها او تاری ہے دل کہاں دل جانے گا کہ چورا توڑے گا او میرا تنگ ہے پاچیرا تنگ ہے تیرو توڑے گی آداگے چگانی دل میں نہ تاڑ گی امی ترا تیرو توڑے گی ہے ہاں تاڑی گا او زاڑگی ہے دل کی تم گئے چگانی دل گئے چھپا دل اوڑی توڑی گا تو مڑی چھپا گیرا تو مڑی توڑی گا تو مڑی تگر کو ہولا ہے دل پکڑ کو ہٹا ہے دل جهانی که دیدا آمارگاه امریکا چیز ترکیه‌ایه یعنی امرسان با ابراهیم عزیز اون تامین کنم برات بخون آقا Üçürüm bilarsinim gidiyorsun alardı yurdum davet bugün az falan da bir seninle. Üçürüm bilarsinim gidiyorum asıyorlar. Yok yürüdürüm yalar sürdürdüm oğlum. Kaç kere yalan bular sürüyordum.
Ya giriyorlardın da açıyana. Ne giriyorlar? Susi merahutu yakılardın. Yürla. Eşkerim göller yere. Başa yürülüm. Teker geçerim. Gillere yürüdüm ben. Geçiyorum ne? Atam ingiller yürümde.